مسئله 1.11. این مسئله بیشتر از این که مربوط به استاتیک باشه مربوط به ریاضی هست. ببینیم چی میگه. میگه که اگر فرض کنیم رابطه‌ای داشته باشیم به این صورت ای مساوی با 3 تا سینوس 2 تتا ضرب در کوسینوس تتا ضرب در تانژانت تتا و تتا هم 2 درجه باشه، یعنی یک زاویه خیلی کوچکی هست. حالا با فرض اینکه واقعا مقدار 2 درجه رو توی این رابطه جایگذاری بکنیم و اینکه تتا رو به عنوان یه زاویه خیلی کوچک در نظر بگیرید، مقدار ای رو حساب کنید. خب اگر که مقدار 2 درجه رو جایگذاری بکنیم، ای می شود 3 تا سینوس 2 درجه به توان 2 ضرب در تانژانت 2 درجه ضرب در کوسینوس 2 درجه. خب این مقدار رو من حساب کنم. سینوس 2 درجه به توان 2 ضرب در 3 ضرب در با تانژانت 2 ضرب در کوسینوس 2 درجه، مقدارش میشه 1/27 ضرب در 10 به توان منهای 4. خب حالا اگر فرض کنیم تتا یک زاویه کوچک باشه، با توجه به که تتا 2 درجه است، پس سینوس تتا اگر تتا زاویه کوچکی باشه با خود تتا برابره، همینجور تانژانت تتا هم با خود تتا برابره و ضمناً کوسینوس تتا برابره با 1 خواهد بود اگر تتا زاویه خیلی کوچکی باشه مثل اینجا. خب با این فرض اگر من این رابطه رو بازنویسی بکنم، ای می شود 3 ضرب در تتا به توان 2 ضرب در تتا ضرب در 1. کوسینوس تتا هم 1 هست دیگه. به جای سینوس تتا تتا گذاشتیم، به جای تانژانت تتا هم تتا گذاشتیم، یعنی ای می شود 3 تا تتا به توان 3. خب خود تتا برابر با 2 درجه هست. وقتی میخوایم از خود تتا توی رابطه استفاده کنیم، بایستی تبدیلش بکنیم به رادیان. میدونیم که هر پی رادیان 180 درجه هست و خب حالا 2 درجه چند رادیان میشه؟ میشه 2 ضرب در پی تقسیم بر 180. پس زاویه ما 2 ضرب در پی تقسیم بر 180 می شود ممیز 0.35 رادیان. پس 2 درجه ممیز 0.35 رادیان. حالا این رو جایگذاری میکنم توی این رابطه ای می شود 3 ضرب در ممیز 0.35 به توان 3. این مقدار رو حساب کنیم. ممیز 0.35 به توان 3 ضرب در 3. این هم مقدارش میشه 1/27 ضرب در 10 به توان منهای 4. این مسئله در اصل میخواست بگه که وقتی یک زاویه کوچک هست، این که ما از خود اون زاویه استفاده کنیم به صورت تقریبش برای سینوس، کوسینوس و تانژانت، یا اینکه واقعا مقدار زاویه رو توی رابطه جایگذاری بکنیم، تفاوتی ایجاد نمیشه.